میدونی فرید چی میگفت؟ میگفت باید با کسی که میخوای ازدواج کنی. خواهر، چی شده؟ میخواد سم بخوره. سم؟ چرا این کارو کردی؟ اونجاست. قشقرق به پا میکنی که به بقیه بگی داریم بهت ظلم میکنیم. آره؟ مامان، نمیتونم بدون سرمد زندگی کنم. این یعنی باید اینجوری خودتو بکشی؟ اونجوری فکر کردی تموم میشه؟ انتظار نداشتم این کارو بکنی. برای یه پسر خانواده‌تو بی آبرو میکنی دختر نادون. مامان، اون مادر شوهرمه. تو و شوهرت برید به جهنم. کارت خیلی اشتباه بود خواهر. من چاره دیگه ای نداشتم. هیچی رو نمیفهمم. خودکشی جواب هیچ چیزی نیست. نگه مامان بابا اجازه ندم با سرمد ازدواج کنم، پس من سم میخورم. خدا رو شکر که به موقع رسیدم. عواقب طرفداری بی خودتو دیدی؟ خدا رو شکر اقلیما به موقع رسید اونجا، وگرنه آوید با این کارش زندگی ما رو سیاه کرده بود. اگه میخواد ازدواج کنه خب بذار ازدواج کنه دیگه. میگی با دستای خودم بندازمش تو جهنم؟ خیلی داری این موضوع بزرگ میکنی. از بی عقلی و نفهمید واقعا عصبانیم. پدر، لطفا موافقت کن. خب چرا صبونه نمیخوری ها؟ به آکیلا زنگ بزنم. تاریخ ازدواج بهش بگو. خب حداقل صبونتو بخور. اشتها ندارم.